سریال از جایی شروع میشه که لمان به قتل رسیده و دوستاش کنار ساحل براش تشییع جنازه برگزار کردن. چون که احتمالاً توی دریا افتاده و نتونستن جنازش رو پیدا کنن. درود عزیزان، به این ویدیو خیلی خوش اومدین. این قسمت هم یکی از قسمت‌های ببینیم یا نبینیم کانال هستش. میخوایم راجع به سریال من لمان هستم یا به قول یکی از شبکه‌های ماهواره‌ای مای لیدی صحبت کنیم. قسمت اولش رو براتون روایت آماده کردم، ولی قبلش میخوام یه خورده از حال و هوای سریال براتون بگم. فضای سریال و پلان هایی که گرفته میشه، سکانس هایی که گرفته میشه واقعا یه جورایی خیلی حرفه‌ای هستش. بازیگرها بسیار حرفه‌ایه. حتی یه بازیگر خیلی خوب هم داریم توی این سریال که میبینین. آرایش ها، لباس ها و استایل ها همه اروپایی هستن. تقریبا همه خانواده های اشرافی هستن. این که بهتون میگم که این سریالو از نظر من ارزشی دیدن داره، نه اینکه سریال هایی که حالا اشرافی نیستن ارزشی دیدن نداشته باشن، نه. ولی قرار نیستش که ما چیزایی ببینیم که اذیتمون بکنه. قرار نیستش که خونه هایی ببینیم که در حین دیدن سریال زجرمون بده. این سریال باید خیلی با دقت دیده بشه. یعنی ندیدن یک پلان یا یک سکانس ممکنه باعث بشه که شما متوجه نشین که چه اتفاقی افتاد. و خوشبختی ماجرا اینه که من اینجا هستم و اگر شما یه چیزی رو متوجه نشین من براتون روایت میکنم و میگم که چی شد و چی نشد. روایت سریال رو ببینین، بعد باهاتون صحبت دارم. ماجرا برمیگرده به 1 سال پیش که لمان برای انتقام به این شهرک میاد. شهرکی که 3 زن توش زندگی میکنن که با گذشته لمان گره خوردن. 3 زنی که توی دوران دبیرستانشون مرتکب قتل میشن و پدر لمان کشته میشه. و نفر 4 که دوست همین 3 زن بوده مجبور شده که قتل رو به گردن بگیره. بعد از سالها به درب خونه لمان رفته و گفته که اونا حالا بچه‌هایی دارن که مثل خودشون دارن تربیت میشن. من ازت میخوام که بیای به اون شهرک و نذاری که دوباره همچین اتفاقی برای اون بچه‌ها بیفته. از قضا توی مسیری که لمان داشته حرکت میکرده بچه‌های اونا هم داشتن از یک کامیون سبقت میگرفتن که باعث انحراف ماشین لمان میشن. بچه‌ها تصمیم میگیرن که به مادراشون خبر بدن و مادراشون هم تصمیم میگیرن که این اشتباه بچه‌هاشون رو لاپوشونی کنن و یه ناشناس به آمبولانس زنگ بزنه. لمان رو به بیمارستان میبرن. مادر لمان که مشاعرش رو از دست داده رو کنار یه خربزه فروشی پیدا میکنن و میارنش بیمارستان. اون 3 زن وقتی که متوجه میشن لمان توی بیمارستانه میان ببینن که زنده است یا مرده. وقتی لمان داره به پلیس گزارش میده دقیقاً شایکا و سوزی و مینه رو میشناسه. به پلیسا میگه من اون بچه‌ها رو دیدم و قیافه هاشون رو به خاطر میارم. یکیشون هم توی گوشش یک گوشواره داشته. باید برم یه کاری انجام بدم، بعداً میام گزارش میدم. مادرش رو توی اون بیمارستان به دکتر بیمارستان که اسمش دمیره میسپره و میره. دمیر یکی از دوستای این 3 زنه. همه چیز از قبل برنامه ریزی شده بوده. سحر دختری که قتل پدر لمانو به گردن گرفته بوده توی مدرسه مادر شایکا کار میکنه و میخواسته اونجا برای لمان کار درست کنه و لمانم بیاد اونجا و انتقامش رو بگیره. وقتی لمان میره به مدرسه مادر شایکا اول میخواد اونو استخدام کنه و ازش استقبال میکنه، ولی با پیامی که از دخترش دریافت میکنه پشیمون میشه. لمان وقتی که از اتاق مدیر میاد بیرون با بچه‌ها و زنها روبرو میشه و مادر شایکا هم حالا که فهمیده نوش و بچه‌های دیگه باعث انحراف ماشین لمان شدن میاد میگه شاید ما به عنوان والدین نتونستیم بچه‌هامون رو تربیت کنیم، ولی شما به عنوان معلمشون شاید بتونین که درست و غلط رو بهشون یاد بدین. پس توی مدرسه ما شما استخدام هستین. بعدم یه سکانس داریم از گذشته شایکا و مادرش که براش سختگیری میکرده و بهش گفته بوده که من میدونم که تو چه شیطان صفتی هستی
و بهتر بود که تو میمردی و من برای همیشه از دستت خلاص میشدم. در واقع همون سختگیریایی که مادر شایکا براش انجام داده بوده رو شایکا برای دخترش ادا انجام میده. شایکا حالا شهردار اون جزیره است و تصمیم میگیره که نذاره لمان توی اون شهرک بمونه و از املاکی میخواد که اون خونه رو بهش اجاره نده. دمیر پدر یکی از بچه‌ها که قبلا با شایکا دوست پسر و دوست دختر بودن ولی بعد انگار بینشون به هم خورده و هر کدومشون ازدواجای دیگه‌ای کردن، حدوداً چند ماهیه که به خاطر مادرش اومده به اون شهرک. اونم یه پدر سختگیر داره که بابت اینکه نوش ماشینش رو بی اجازه برداشته مدام پسرش رو مؤاخذه میکنه. ولی دمیر به خاطر مادرش که مریضه و ممکنه که چند ماه دیگه فوت بشه کوتاه میاد. لمان به خاطر اینکه نتونسته خونه بگیره، مادرش هم راضی نشده توی هتل بمونن، سعی میکنه از دوشای ساحلی استفاده کنه و مادرش اونجا حموم کنه. ادا یکی از دانش آموزای زرنگ مدرسه رو با خودش همراه میکنه که با 3 دوستای دیگهش با قایق تفریحی به یه جزیره برن و اونجا با همدیگه خوشگذرونی کنن و شنا کنن. آخر شب یکی از دوستای شایکا لمان رو با ماشینش میبینه کنار دریا و به شایکا خبر میده که اون از اینجا نرفته. قرار میشه که همه با همدیگه برن سراغ لمان. اگر تا اینجا از ویدیو خوشتون اومده حتما ویدیو رو لایک کنین و کانال رو سابسکرایب کنین. شوهر شایکا هم حالا از سفر برگشته. در واقع مینه یکی از دوستای شایکا با شوهر شایکا در ارتباط و قبل از اینکه تصادف بچه‌ها شکل بگیره این دوتا با همدیگه توی قایق بودن. شایکا زن سردیه، بیشتر ترجیح میده که به کارش و برنامه‌های خودش برسه تا اینکه بخواد با شوهرش وقت بگذرونه. مینه هم از اونور به شوهرش میگه بهتره که حریم خصوصی همدیگه رو حفظ کنیم و به گوشیم دست نزنیم، چون که بیشتر طلاقا بر اثر همین اتفاق میفته. ادا برنامه ریزی میکنه که اون دوست درس خونشون رو توی جزیره تنها بذارن و با بچه‌ها برگردن و فردا که امتحان تموم شد برگردن دوستشون رو با خودشون بیارن که فردا دوستشون به امتحان نرسه، که ادا بتونه شاگرد اول بشه و شایکا نتونه بهش غر بزنه که تو نتونستی توی درسات موفق بشی. دختره رو همونجا میذارن و برمیگردن. بعد از اینکه تیم شایکا میان به لمان اخطار میدن که تو باید از اینجا بری، لمان متوجه صحبتای ادا و الیف میشه که راجب مایا که توی جزیره گذاشتنش دارن صحبت میکنن. لمان از سحر آدرس خونه شایکا رو میگیره و میره جلوی خونه‌شون و بهش این قضیه رو میگه که دخترت مایا رو توی اون جزیره جا گذاشته. اگر تو نخوای اقدامی بکنی من میرم به پلیس خبر میدم. شایکا و لمان با همدیگه به جزیره میرن و اون دختر رو پیدا میکنن و با خودشون برمیگردونن. لمان توی قایق یه سنگی که از لباس مینه اون روز افتاده بوده رو پیدا میکنه و با خودش میاره. فردای اون روز شایکا تمام آلارمای گوشی دخترش رو پاک میکنه که اینطوری بتونه ادا رو مجازات کنه و اون دختر بره امتحان بده و شاگرد اول بشه. با لمان هم توی جزیره قرار ملاقات میذاره و از دختر شاکیه که چطوری تونسته همچین کاری بکنه. لمان میگه اگر مایا جونش رو از دست میداد اون وقت ادا برای لاپوشونی جرمش ممکن بود که کارهای بدتری بکنه. جرم مثل باطلاق میمونه. ممکن بود اصلاً جرمش رو گردن یکی دیگه بندازه. اینجا اشاره داره به خود شایکا که زمانی که تینیجر بوده همچین کاری کرده بوده. شایکا میگه ما دیگه با هم دیگه دوست هستیم و وقتی که دوستای دیگه من بیان ببینن که من با تو خوبم اونا هم باهات دوست میشن. مادر لمان که به نظر میاد هوش و حواس درست حسابی نداره ولی حس خوبی داره و میگه این زنای خوبی نیستن. بیا از اینجا بریم. لمان هم به خاطر حرفای مادرش عذرخواهی میکنه. وقتی که داره با مادرش با تاکسی برمیگرده میبینه که تیم ادا دارن مایا رو تحت فشار میذارن و پیاده میشه و مایا رو از دستشون میکشه بیرون و بهش میگه تو با تاکسی برو. به بچه‌ها هم میگه اگر یک بار دیگه همچین کاری بکنین من به عنوان معلمتون شماها رو آدم میکنم. این کیفتونم که توی جزیره بوده بردارین که شاید به کارتون بیاد.
مادر لمان به گلا زیاد آب میده و لمان بهش میگه اگر این کارو بکنی گلا میمیرن. کلمه مردن برای مادر لمان خیلی سنگینه و شروع میکنه به ناراحتی کردن. دمیر که از اونجا رد میشده میاد میگه من میتونم بهتون کمک کنم. من دکترم. سعی میکنه که مادر لمان رو آروم کنه. همونجا یه سری نگاه ها بین لمان و دمیر رد و بدل میشه. بعد از رفتن دمیر سحر میاد پیش لمان و میگه اون کار رو انجام دادم. دیگه تحول داره شروع میشه. لمان میگه کاشکی که اون لحظه میتونستم قیافه هاشون رو ببینم. شایکا و سوزی و مینه دارن با هم دیگه خوشگذرونی میکنن که براشون 3 پاکت میاد. وقتی که باز میکنن میبینن 3 کارت قرمزه که روش نوشته میدونم چه کاری کردین. رنگ از رخسار هر 3 میپره و به این فکر میکنن که چه کسی میتونسته از رازشون باخبر باشه. در واقع کارت های قرمز برمیگرده به سالها پیش که اونا دبیرستانی بودن و یه بازی خیلی خطرناک رو با کارت های قرمز شروع کرده بودن. کارت قرمز به هر کسی تعلق میگرفت باید اون شخص هر چی که تیم شایکا میخواست رو انجام میداد وگرنه تا آخر سال جریمه میشد. شایکا دوست پسرای خودشون رو انتخاب نمیکنه بلکه یکی از بچه‌های مظلوم مدرسه رو انتخاب کرده بوده و بهش گفته بوده حالا بازی شروع میشه. زنها کارتای قرمز رو میسوزونن و به این فکر میکنن که نکنه کار سحر باشه. ولی شایکا میگه اون خیلی وقتی که پیش ماست. اگر میخواسته حالا این کارو بکنه میکرد. ولی من میدونم که کار کیه. لمان هم یادش میاد که توی ختم پدرش گلهای زنبق رو به عنوان عذرخواهی دریافت کرده بود. خب مرسی که تا اینجا همراه من بودین. امیدوارم که از روایت سریال خوشتون اومده باشه. من نظرم اینه که سریال من لمان هستم رو ما به عنوان روایت توی کانال داشته باشیم چون 13 قسمت بیشتر نیستش. نگران این نمیشیم که حالا فصل بعدی چی شد، بازیگرا عوض شدن یا نشدن. همه چیز توی 13 قسمت اتفاق میفته و تموم میشه. دوست دارم نظراتتون رو راجع به این سریال توی کامنت ها بدونم. نمره‌ای که من به این سریال میدم 10 از 10 برای دیده شدن. پیشنهاد میکنم که این سریال رو حتما ببینید. ممنون از همراهیتون. تا ویدیوی بعدی. خدا نگهدار.